بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. دوستای عزیز، من خلیل احمد کبیری هستم. بازم با یک موضوع دیگر طبی در خدمتتان قرار داریم. امروز در رابطه به سمپاتیک و پاراسمپاتیک میخوایم یک کمی به صورت فشرده معلومات بدم. سیستم سمپاتیک و پاراسمپاتیک و سیستم انتریک، اگر از نگاه آناتومیکی و فیزیولوژیکی ما اینا را مطالعه بکنیم، سیستم سمپاتیک ما و شما برمیگرده به هایپوتالاموس. در دماغ که اینجا تخته را خط آوردیم، دماغ باشه و اسپاینال کورد. زمانی که برین با اسپاینال کورد یک جای میشه، هر دوی از اینا را به نام CNS یاد میکنن. برشون گفته میشه سنترال نرو سیستم. باز ساختمانکای کوچک کوچکی که از درون مغز و از نخاع خارج میشن، اینا رو به نام PNS یاد میکنن، یعنی پریفرال نرو سیستم. یعنی خطای هستن یا از رشته‌های عصبی هستن که اینا از مرکز منشأ میگیرن، میرن به طرف محیط، میرن به طرف قسمت‌های دورتر. اونا رو برشون پریفرال نرو سیستم میگن یا PNS. همین پریفرال نرو سیستم باز دو گپ داره در خودش. یک تعداد ساختمان‌های عصبی هستند که اینا با عضلات مثلا ختم میشن، با بخشایی که ارادی هستن، ولنتریک هستن، با اونجا ختم میشن. برای از اونا گفته میشه زوماتیک. یعنی سیستم زوماتیک یک بخشی از PNS است. دوم بخشی PNS اتونومیک است. سیستم اتونوم، خودکار، سیستمی که فعالیتش خارج از مثلا کنترل مغز است. سیستم اتونوم میتونه که سمپاتیک باشه، میتونه پاراسمپاتیک باشه، میتونه سیستم انتریک باشه. سیستم سمپاتیک به صورت عموم ما قدر بفهمیم که اکثرا فعالیت ها را زیاد میکنن، مثلا در قلب. و سیستم پاراسمپاتیک عموما فعالیت ها را کم میکنن، نهیه میکنن، عموما در قلب. سیستم انتریک سیستمی است که در قسمتی به حساب امعا، معده و روده و اینا وجود داره و حرکات اونا را کنترل میکنه، فعالیت اونا را کنترل میکنه و خودکار است، اتونوم است. هرگاه امی عصب یعنی از مرکز قطع شوه، هرگاه قطع شوه، خودش میتونه که فعالیت خود پیش ببره، اتونوم است. همین سیستم PNS یا پریفرال نرو سیستم مرکزی اصلیش از قسمتی یک ساختمان است، هایپوتالاموس یا هایپوتالاموس در قسمتی برین یا دماغ موقعیت داره و ای عموما فعالیت های مختلفی را به عهده داره. از نگاه فیزیولوژی ببینیم، مرکزی گرسنگی مثلا همینجاست، مرکزی خوشی همینجاست، مرکزی قهر همینجاست، مرکزی گرسنگی همینجاست و مراکزی اعصاب هم همینجاست. باز جالب است که مرکزی سیری در پولوی مرکزی خوشی است و مرکزی قهر در پولوی مرکزی گرسنگی است. شما ببینین این کسی در ماه مبارک رمضان امروز عادی صحبت میگه، قارش میایه، برش میگه سلام بیادر چطور هستی؟ امروز ما گپ نزن چی چنان. یعنی چرا؟ به خاطر ازی که چون مرکزی گرسنگی در پولی مرکزی قهر است، هنگری
هرگاه آخذها از قسمت معده و روده میره به طرف دماغ در مغز. وقتی در مغز مرکزی گشنگی را تنبیه میکنه، در پولوش مرکزی قهرم و سورم تنبیه میکنه و در نتیجه شخص اعصابش خراب میشه. چون گشنه است این شخص گشنه است، من خود اعصابش خراب میشه. وقتی غذا بخوره اون شخصی که اعصاب خراب بود، آدم خوشخوی خوشخلق ساعتش دیر، چون مرکز سیری باز در پولی مرکزی به حساب رضایت قرار داره. کسی که غذا بخوره باز خوش اخلاق میشه، خوشخوی میشه. بجد سیستمی سمپاتیک و پاراسمپاتیک و سیستمی انتریک از همونجا منشأ میگیره. سیستمی سمپاتیک وقتی که منشأ میگیره، سیستم سمپاتیک عموما یک چند سخن داره، چند باریکی داره. اولا نامش مثلا به نام فایت اند فلایت گفته میشه، جنگ و گریز. یک تعداد سخنان در قسمت سمپاتیک. سیستم سمپاتیک که است از امی سر ما شروع بکنیم. مثلا چشما در قسمتی به حساب حدقه چشم وقتی که میآین اینجا، شما ببینین یک کسی که مثلا جنگ کرده یا کسی که شخص دیگری چاقو پشتش گرفته دوانده را ایسیره، یا یک کسی را سگ مثلا میدوانه، همین شخص چشمایش باز شوه، خوب از همه جا رو ببینه، یعنی که بسته شوه تنگ شوه، نه باز شوه، خوب است که همه جا ببینه، 4 سمت خود درست ببینه، زود فرار بکنه، خود بکشه. پس در قسمت حدقه هم که این وضعیت است. سمپاتیک که است میای وقت تنبیه شوه در چشما حدقه را کلان میسازه، دایلیتش میده و به جهت مثلش میگن مایو در میاز است. از نگاه تیپی، از نگاه فیزیولوژی مایو در میاز است میگنش. همونطور که به طرف پایین بیاییم در قسمت شش ها، قسمت برانکاس ها، بازم مثال سگ دواندن. کسی یک سگ میدوانه، این شخص هوای زیاد باشه تنفس بکنه تو اینکه بدوه خوب است، یا نه که هوا کم باشه و زود خسته شوه و بشینه، نه، چون جنگ و کریز مسئله است، جنگ و کریز است. بنان شخص خوب است که هوا زیاد باشه، این برانکاس ها دایلیت شوه، کلان شوه، هوا زیاد بره در طرف ششایش تو اینکه بدوه، خدا بکشه. همونطور که بریم به طرف قلب. به طرف قلب که است باز رگا را تنگ میکنه، کانستریکتشون میکنه. رگا را تنگ میکنه. وقتی که رگ تنگ شوه معلوم است یک پایپ که خرد شوه، آبی که در درون از او است کمی شدت پیدا میکنه، با شدت پمپ میشه. بنان رگا را تنگ میکنه. درون قلب بریم، حرکات خود قلب زیاد میکنه، ضربان زیاد میزنه، زیاد میشه ضربان قلب تو اینکه خون به دماغ برسه و دماغ از فعالیت نفته. دماغ دیگه عضویت را کنترل میکنه، بقیه اعضا را. اما قسم وقتی که در سیستم هضمی داخل شویم، سیستم سمپاتیک باز یک تعداد باریکی داره. در یک قسمت شما ببینید امی کسی که چاقو پشتش یک کسی گرفته یا شخصی سگ دوانده رایست، همین شخص تنبهات از بین بره، تنبهات سیستم معده مایی و حرکات سیستم معده مایی، حرکات معده کم شوه، مواد غذایی کمتر هضم شوه، در امعاش داخل شوه، که مجبور نسازه که به تقوت یا بگه مجبور تشناب این انگیزه ها نروه. و خوب است یا نه که همین حرکات کم شوه و شخص بتونه بگریزه، خدا بکشه، بله حرکات کمتر شوه. پس در معده، در روده حرکات سمپاتیک، یعنی با حساب تنبهات سمپاتیک حرکات کم میکنه، نحیه میکنه تا اینکه مواد غایطه کمتر تولید شوه و در نتیجه شخص را مجبور نسازه تا اینکه بره و به طرف تشناب و انگیزه رو به طرف تشناب برش سوق بده. اما قسم وقتی بریم طرف مثانه،
بازم اون گپ است. شخص یک سگ میدوانه نباید انگیزت از مسانه تولید شو بره به دماغش بگه برو تشناب جهت تبول یا مکچوریشن بایجت او هم تنبهات را نهیه میکنه. ایش سیستمی فایت اند فلایت یا سیستمی جنگ و گریز یا سیستمی سمپاتیک. سیستمی دیگر است به نام سیستمی پاراسمپاتیک. سیستم پاراسمپاتیک هم اتونوم است. اون از بخش از اتونوم منشأ میگیره. سیستم پاراسمپاتیک هم به صورت خاص برش ریست اند دایجست گفتن، یعنی هضم و استراحت. خب این اصطلاح رو توضیح میدم. چیزایی که در سمپاتیک بود عکسی از اون در پاراسمپاتیک است. ببینید در چشم سمپاتیک حداقل توسط میده، در یکی از تنگش میکنه، مایوزیس حداقل تنگ میکنه، کوچکش میکنه. در برانکاس ها چون فیلن دیگه شخص راحت است، آرام است، هیچ گپی دیگه نداره، اینجا سر بسترش انداختگی است. برانکاس ها مهم نیست کلان شوه نشوه، دایلیت نشه، هیچ مهم نیست. در رگا را دایلیت میده و واسیشون میده، هیچ مهم هم نیست. رگا که تنگ شوه، فشار خون زیاد شوه، حرکات قلبم کم میشه. در قسمت اینو در قسمت میده مایی که از یک دو حرکات را ایجاد میگیره، تبادر حرکات را زیاد میکنه چون ریست اند دایجست است، هضم. یک کسی که در بستریش انداختگی است بریزی هر دقیقه تنبات میبود تشناب، چون بیکار است دیگه، شخصی بیکار باشه چون خود نمیخواه بکشه مثل سمپاتیک واری از جایی. اگه همین شخص شما مثلا یک سگب میگن بیارین بیر بدوانه، کلا تنبات پرسمپاتیک از بین میره، تنبات سمپاتیک در جوش میره و فعالیت هم دیره، همی اکتیویشن هاش کلا یادش میره. هم قسم در مسانه حرکات نهیه میکنه، حرکات تنبیه میکنه تو اینکه بره و به طرف تشناب. هم به قسم شخصی استراحت است، زیادی را تشناب میگیره چون ریستن دایجست بول شده. سیستم انتریک هم یک بخشی از سیستمی عصبی اتونوم است، پیشتر هم گفتم که اوی اتونوم هست و در امعا و روده و معده و اینا قرار داره، حرکات از اونا رو کنترل میکنه. دیگه می تنبهات عمده بودن که مربوط سیستمی سمپاتیک و پاراسمپاتیک بود و یک دو باریکی که تپنی از اینو بود ما گفتم یا بیان کردم. امید است که موضوع مفید واقع شوه و قابل درک و هضم بوده باشه. دیگه ما انشاءالله کوشش میکنیم تا اینکه مسائل را، بعضی مسائل باریکی هایی دارن، اینا رو سر تخته انجام بدیم، سر تخته کار بکنیم، اونو خیلی خوب هست، بهتر ذهن نشین میشه و در کل مرتب را بهتر همیسته که ما با اما خط و کتابچه و قلم و مارکر و تخته پاک بخونیم، خیلی مهم هست. دیگه خوب این همیسته که ما تلاش خودمون را بکنیم بنا به خدا. علم طب واقعا ارزش داره که ما باید زحمت بکشیم بهش، تلاش بکنیم، موضوعات نو یاد بگیریم، موضوعات را شریک بسازیم با دوستای ما، با خویشا، با قوما، تا اینکه از ابهامات، از چیزایی که در علم طب پنهان هستن از اونا ما آگاه شویم، کشور ما آگاه شوه، مردمان اعتماد خاص بکنن به دکترها و دست بکشیم از کسایی که مثلا کار خلاف عقل و عقاید را انجام میدن، از اون مردم نباشیم، سطح آگاهی را بالا ببریم و کوشش بکنیم تو اینکه دانش را همگانی بسازیم، خصوصا دانش طب را. ببینن نیاز است وقتی که مردم از یک معلومات کوچک در مورد مرض خود داشته باشند، در مورد حالت خود داشته باشند، در مورد وضعیت خودشان بفهمند، اینو به دکتر معالج هم خیلی خوب است. وقتی پیش دکتر میاد، دکتر رو قدر گیج مبهوت نمیشه تا اینکه فقط توضیح داده برای برای شخص. و میجد کوشش بکنیم دست در دست هم صحت را همگانی بسازیم. تشکر.